والله یؤتی ملکه من یشاء. در سوره بقره الله تعالی میگه که الله ملکش را به کسی خواهد میدهد. والله واسع علیم. الله تعالی صاحب ملکی وسیع هست و علیم هست. الله تعالی نهایت دانا و عالم هست. در سوره فاطر میگه که ذالکم الله ربکم له الملک. این پروردگاری شما هست، ملک از آن الله هست. ملکی تمام کنزهای دنیا، چه از طلا، نقره، چه از سنگهای قیمت بها، این زمین، نفت و هر چیزی که دارد، اینا همه ملک الله تعالی هست. له الملک. ملک از آن الله هست، پول و مال از آن الله هست. والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر. اون خداهایی که شما پرستش میکنید اونا همون پوستی که دانه که خرما دارد کو همون قطمیر میگد. ما یملکون من قطمیر. خداهایی که شما پرستش میکنید مالکیت قطمیر نیستن، همون پوسلوقی در دانه که خرما بوده رو ندارن میگد.